الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم در مورد خطاهای رایج دیگری که وجود دارد در بعضی از عبادات، از جمله مسئله روزه. ما در هفته‌های گذشته در مورد روزه گفتیم، در مورد زکات هم گفتیم. الان بخشی که در مورد زکات شاید مونده و نیاز هست بهش توجه ویژه‌ای بشه، اونها رو مطرح میکنم. سپس می‌پردازیم به بحث‌های دیگری که در این خصوص هست. ابتداً از خطاهای رایجی که لازم هست، یعنی منتشر هست و مردم به اون مبتلا هستند، اینه که باید توجه داشته باشیم که یکی از اهداف مهم زکات رفع فقر و نیازمندان هست. اینکه فقر در جامعه یا تموم بشه یا اینکه کم بشه، یعنی رفع نیازمندان و رفع فقر یکی از اهداف مهم زکات است. اون وقت کسایی که میان زکاتشون رو به شیوهی پرداخت میکنن که فقیر رو به هیچ وجه نیازمندی های فقیر رو برطرف نمیکنه یا فقیر رو وابسته میکنه به اینکه اون زکات رو همیشه بهش بدی، بلکه اگر هدف از زکات دادن این هست که فقر در جامعه نماند، باید کسانی که زکات دهنده هستند و کسانی که در مالشون زکات وجود داره و غنی هستند و خداوند اموالی رو بهشون داده که باید زکاتش رو بدن، اون رو به شیوه درستی پرداخت کنند. زکات رو به شیوه درستی بدهند که اگر همه زکات دهنده ها دست به دست هم بدن یا به شکل منظمی زکات ها پرداخت بشه که مردم صاحب درآمد بشن، فقیرها صاحب مال بشن و از مالشون هم درآمدی حاصل بشه و وارد کسب و کار یا تحصیلی بشن که بعد از اون خودشون روی پاهای خودشون بیستند. این هدف زکاته. هدف از زکات این نیست که یه عده‌ای رو وابسته کنی به خودت و دیگه روستای خودتو هر سال زکات رو بهش میدی، دیگه اونام دنبال کار نرن و دنبال کار نمیرن. همونطوری که ما مشاهده میکنیم که از تعدادی از تجاری که دارن مشغول تجارت هستن، همه زکاتشون رو لیست دارن، لیست تمام افراد روستای خودشون رو دارن و طبق این لیست هر سال بهشون میگن بیایید و زکات بهشون میدن و این شده یک دیدن و عادتی. خب این فقیر اگر در روستاشون 10 تا تاجر وجود داره در کشورهای دیگه خلیجی هستند و دارن زندگی میکنن و تجارت دارن و درآمد دارن، میان پیش 10 تاشون ثبت نام میکنن و از هر 10 پول میگیرن. بعد برگشتن چیکار میکنن؟ میشینن تا طول سال دیگه، رمضان دیگه و روز زکات دیگه و این گونه زندگیشون رو سپری میکنن. به خاطر همین نه بچه هاشون دنبال تحصیل میرن، نه دنبال کار میرن، نه دنبال هیچ دیگه. چرا؟ چون هزینه زندگیش تأمین شده و این غلط هست. هدف از زکات این نیست که شما یه عده وابسته به خودت یا یه عده گدا رو درست کنی، بلکه قرار هست که اونایی که ندار و فقیر هستند از فقرشون بیرون بیان و خودشون صاحب کار و زندگی بشن. خیلی هم تعجب میکنید تعدادی از کسانی که دستشون توی کار و کاسبی و تجارت هست همیشه دوست دارن یه عده رو زکات بهشون بدن. نمیخوان اونا رو وارد عرصه تجارت و کسب و کار بکنن، بلکه میخوان که همیشه یه عده‌ای بیان ازشون طلب زکات بکنن و اونام زکات بهشون بدن و این خیلی نقطه بسیار بسیار بدی هست در این که فقیر رو وابسته به خودت به وجود بیاری. فقیر رو یه گونه‌ای درست میکنی که میاد وابسته به شما میشه. این یکی از مسائلی است که لازم هست. یکی از خطاهای رایجی هست که تصور مردم این هست که صدقه میدن، خب عده‌ای رو ثبت نام کردن، خب شنیدن که بله باید بدی به اقربین و نزدیکای خودت، این رو درسته ولی برداشت غلط ازش میشه. قرار نیست که شما یه عده‌ای رو تا آخر عمرشون به خودت وابسته کنی، بلکه یک بار بهشون زکات میدی یا 2 بار بهشون زکات میدی که نیازهای اساسیشون رفع بشه، صاحب کسب و کار بشن، صاحب سرمایه بشن و دیگه زندگی خودشون اداره کنن. نه اینکه برای هر کاری بیان و روی زکاتی که میتونه در جای دیگه واقعاً گرسنه‌ای رو از مردن نجات بده
اینجا این تاجر چون که در روستای خودش فقیر به تعبیر وجود داره، اون پولو میبره صرف درست کردن باشگاه میکنه، صرف نمیدونم هزینه های جانبی میکنه که برای اهل روستای خودش هست، هم نام و شهرتی رو کسب میکنه و هم این که این گونه خدماتی رو به شهر و روستای خودش ارائه میده، در حالی که شاید در شهر دیگه، در منطقه دیگه، در کشور دیگه کسانی از گرسنگی میمیرند. باید بدونید که چگونه زکاتتون رو مصرف میکنید. باید بدونید که این اومده برای رفع فقر، نه اومده برای اینکه دیگران رو غنی کنه. فقرشون رو رفع کن که خودشون صاحب کار بشن، نه اینکه فقیر رو فقیرتر وابسته به خودت بکنی و همیشه باید دست چشمشون به دست شما باشه و از شما یاد بگیرند و بخورند و دوباره سال دیگه بیان سر صف دم مغازه شما یا تجارت خونه شما و از شما زکات طلب کنند. این خطای بسیار بزرگی است. خطای دومی که وجود داره از خطاهای رایجی که در بحث زکات هست این هست که اشتباه میکنن عده‌ای که فکر میکنن که زکات شامل فقط چند صرف میشه. زکات شامل همه درآمدهای شما خواهد شد، شامل همه درآمدهای شما. قبلا این رو هم گفتم. اما در مورد بعضی وقتا میبینی شاید کسی تصور کنه که مالی رو داره به تصور فکر میکنه نباید زکاتش رو بده، فکر میکنه زکات درش نیست. چند تا شرط برای مالهای زکوی وجود داره. یکی این که شما مالک تام اون باشی، دوم اینکه این مال مالی باشه یا بالفعل در حال رشد و زیاد شدن باشه، یعنی در کسب و تجارت باشه، یا بالفعل مثل اینکه شما پول داشته باشی. پول زکات داره. چرا؟ چون این مال بالقوه مال نامی هست. یعنی چی؟ یعنی مالی است که قابلیت رشد و زیاد شدن رو داره. اگه اون رو به کار ببری در تجارت زیاد میشه. برعکس اینکه شما مثلا یک ماشین رو خریدی برای مصرف خودت، استفاده شخصی خودت، داری ازش استفاده میکنی، سر کار میری میای باش برمیگردی، امکان داره به سبب تورم یا هر چیز دیگه قیمت اون زیاد بشه، ولی دوباره باید ماشین بگیری. اینه که شما وقت تا زمانی که از این ماشین، از این وسیله داری استفاده میکنی، زکات نداره، چون درآمدی نداره، چون رشد نمیکنه، چون زیاد نمیشه، قابلیت اون رو نداره، چون هدف از خرید اون استفاده هست. یا خانه‌ای که برای خودت خریدی، درش داری زندگی میکنی، این هم همچنین هست، تفاوتی نمیکنه، چون استفاده شخصی میکنی. اما بقیه اموال دیگه قابلیت رشد رو داره، قابلیت زیاد شدن رو داره، یا بالفعل در مسیری قرار گرفته که زیاد بشه، پس باید زکات اون رو بدی. اینها همه به خاطر همین ببینید در پیامبر اکرم علیه السلام فرمود در مورد لیس علی المسلمی علی فی فرسه ولا عبده صدقه، یعنی فرمود که زکات واجب نیست در کسی که اسب داره، اسب برای خودش داره، یا عبد و برده‌ای داره که داره خدمتش میکنه، غلامی داره خدمتش میکنه، اینا زکات نداره. چرا؟ چون دارن به خودش خدمت میکنن و هدف رشد نیست. به خاطر همین امام نووی فرمودند که هذا الحديث اصل فی ان اموال القنیه، یعنی اموالی که آماده شدن برای اینکه اقتناس، فقط هدف اینه که اون رو نگه داری برای خودت، هدف این نیست که اون رو در تجارت بندازی و زیاد بشه. قنیه یعنی اقتنا کردن، اقتنام یعنی نگه داشتن، هدف نگه داشتن برای خودت هست، هر چی رو برای استفاده خودت میذاری. مثال عرض میکنم، شما یه تابلو رو میخری، توی خونت نصب میکنی، ارزش مادی این تابلو زیاد هست، ولی برای این نیست که بفروشی، قشنگ دوست داری و این رو روی دیوار خونت نصب کردی. در نتیجه این که گرچه ارزش مادیش زیاده، ولی چون قابل روی چیز نیست، رشد نیست، در نتیجه یعنی نه اینکه قابلیت رو نداره، این قابلیت رو بالقوه داره، ولی شما برای این کار نخریدیش، شما برای این کار این رو نگه نداشتی. ولی اگه از لحظه‌ای که تصمیم بگیری این رو بفروشی و سودی کنی، از اون لحظه دیگه زکات درش واجب میشه و باید زکاتش رو بدی. خونه‌ای که داری درش زندگی میکنی، زکات نداره، چون هدف تو این نیست که این رو وسیله تجارت کنی. اما از لحظه‌ای که تصمیم گرفتی که این رو بفروشی و باش کاسبی کنی، سودی کنی، درآمدی داشته باشی، اون لحظه است که زکاتش شروع میشه. و نقطه دیگری که لازمه بدونیم این هست که
بعضی فکر میکنن میگه خب من خودم خیلی نیاز دارم، نیازم خیلی زیاده، در نتیجه مالیم که دارم زکاتشو نمیدم. این درسته، ولی به این معنا درسته که اگر مالی که داری به اندازه کفاف خودت و خانواده هست زکات نداره، ولی اگه هرچی اضافه شد زکات داره. یعنی فضل زیادی حاجت خودت و خانوادت و اهل و عیالت، خورد و خوراکتون، لباستون، خونتون، ماشینتون، این وسایلی که داری، اینایی که لازم داری، اما اگه از این اضافه شد، اون اضافهش اگه در حد نصاب بود زکاتش رو باید بپردازید. بعضی فکر میکنن نباید زکات پرداخت بکنن، اضافی که داشتن خب میگن خودمون نیاز داریم و حرفای از این قبیل. موضوع دومی که وجود داره اینه که سال ازش بگذره. یعنی چی؟ بعضیا دارن حیله شرعی میکنن و نمیذارن. این سال این جنس خریدی خریدار خرید فروش میکنه، یهو میاد یه خونه برای خودش میخره، میگه بذار زکات بهش تعلق نگیره. سال که رسید یه مدت داره دوباره میفروشه، تجارت بهش میکنه. نزدیک حول که شد دوباره یه ماشین برای خودش میخره برای اینکه زکات نده. این گونه نیست، باید زکاتش رو بپردازی. و موضوع بعدی که در این باب وجود داره، در بعض زروع ثمار هم همونطوری که قبلا عرض کردم 2 نکته لازم هست که بدونید. یکی این که نصاب لازمه، دوم این که اگه در مورد کشاورزی هست لحظه ای که درو کردی برداشت کردی زکاتش رو میدی. اگه مال تجاره از سال برش گذشت زکاتش رو میدی. اگه گاو و گوسفند و بز و شتر و خلاصه بهاییم و یا حشم هست، اینها رو حتما با گذشت سال زکاتشون رو باید بپردازیم. چند تا نقطه هست که مردم درش اشتباه میکنن. یکی این که فکر میکنن قرض زکات نداره. قرض زکات داره. قرض چگونه است؟ قرض 2 صورت داره. یکی این که شما براتون قرض هست و مالم دارید، هم مقروضید هم پول داری، هم مقروض هستی هم پولم داری. یعنی از کسی قرض گرفتی، خودت هم پولایی داری، الان سالش میگذره، چیکار باید بکنی؟ 2 صورت داره. اگر اون قرضی که گرفتی تمام این پول رو پوشش میده، یعنی مثال عرض کنم، شما اگر فرض کن 100 میلیون قرض گرفتی، 100 میلیون تومان قرض گرفتی، در مقابل 110 میلیون داری، 110 میلیون پول داری. الان این 100 میلیونه به اندازه چقدر است؟ شما 10 میلیون برات میمونه. این 10 میلیون هم در حد نصاب نیست، در نتیجه زکات نداری. ولی اگه برعکس اینه، شما قرض گرفتی، 100 میلیون قرض گرفتی ولی 200 میلیون پول داری، در این صورت باید زکات بدی. باید زکات بدی، چون شما بیشتر از اونی که قرض گرفتی پول داری. و در حالت دوم هست که مادامی که مستغرق نیست، یعنی غرق نکرده چیز تو، کل دین همه دارایی تو غرق نکرده در خودش، در نتیجه میتونی باید زکات بدی، تواناییشو داری، باید زکات پرداخت کنی. این یه صورت. صورت دوم این که شما قرض داری پیش کسی، یعنی پول قرض دادی به یکی، آیا زکات داره یا زکات نداره؟ این هم به 2 شیوه هست. یکی این که اگر پولی که دادی به آدمی که انسانی که غنی هست، یعنی قرض دادی به آدمی که غنیه، فقیر نیست، و این آدم غنی انسان مماطلی هم نیست، یعنی قرض کور نیست، قرض تو پس میده وقتش رسید، در این صورت باید زکاتش رو بدی. زکات این مال بر شمایی که صاحب پول هستی، بر خودت زکات واجبه، چون پولی که قرض دادی به یه آدم غنی پول قرض دادی، این آدم غنی هم بهت پس میده در تایم مشخصی. وقتی که میگیم غنی یعنی کسی که پول داره، میتونه پس بده. در وقت خود الان اومده از شما قرض گرفته برای یه کاری یا برای هر دلیلی و اما پول دستش هست، میتونه پس بده، در نتیجه شما زکاتش رو باید بدید. ولی اگه پول داده بودید به یک آدمی که فقیره، آدم فقیری که معدمه، یعنی چی فقیر معدمه؟ یعنی فقیری که هیچی نداره، از عدم میاد، و یا دادید به یه غنیی که قرض کور، پس نمیده بهت، به آسونی بهت پس نمیده، در این صورت
زکات درش واجب نیست تا زمانی که قرضت برمیگرده. قرض که به دست رسید زکات 1 سالش رو پرداخت میکنی. اینم موضوعی است که خیلی هستن به اشتباه فکر میکنن چون پولشون تو قرضه میگه بوده من نیست، بوده اونیه که بهش قرض دادم. نه، بوده مالکه. شما مالک این پول هستید، در نتیجه باید حتما زکاتش رو پرداخت کنید. همچنین در جایی که قرض دادی شما و طرف میتونه پس بده، باید زکاتش رو بدی. اما اگه دادی به یک انسان فقیر ناتوان ضعیف که نمیتونه پس بده، اونجاست که میگیم اشکال نداره، شما میتونی زکات رو پرداخت نکنید. و اینی که از قضایای بسیار مهمیه. 2 تا موضوع دیگری که وجود داره این رو بگم و برنامه امروز تموم میکنم. یکی این که زکات در مال بچه که به سن بلوغ نرسیده، بعضی فکر میکنن میگه خودش یتیم زکات میگیره. نه، یتیم میتونه غنی باشه. مادامی که یتیمی هست که پول داره، مال داره، غنیه، پس باید زکات بده. یا باید آدمی که مجنون یعنی عقلشو از دست داده، مجنونه، تکلیف شرعی نداره ولی وارث خیلی از امواله. یا انسانیه که مریضه اما وارث خیلی از امواله، مال زیادی داره، پس باید زکات باید بده. مالش که به حد نصاب رسید، چه بچه باشه، چه دیوانه باشه، چه زن بیوه باشه، چه هر کسی باشه. ببینید علتهای مختلف حساب نیست. هر کسی مال داره، مالش به حد نصاب رسیده، باید زکاتش رو بده. چه مرد باشه، چه زن باشه، چه پیر باشه، چه جوان باشه، چه بچه باشه، چه مجنون دیوانه باشه، هر کسی که باشه مادامی که مال داره. چون این عبادت متعلق به ماله، مال که داره باید زکات رو پرداخت بکنه و حد نصاب هم این هست. و مادامی که به بلوغ نصاب رسید، هر مالی که به بلوغ نصاب رسید زکاتش رو پرداخت میکنه. و تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.